اوایل انقلاب اومد ویزن، خیلی دوربین خیلی ارزان قیمتی بود. الانش هم که میبینید اصلا دوام نداشته، اینجا شکسته، حالا شاید هم خیلی باش بدرفتاری شده، ولی الان همه چیش وله، همه‌شون بدنه‌های خیلی غیر مقاومی هم دارن، ولی دنیای جذابی بود و ورشاد باعث شده که خیلی‌ها بتونن عکاسی بکنن، به خاطر اینکه نیاز نبوده که سرعت، دیافراگم، حساسیت فیلم، تنظیم رنگ و دمای رنگ و اینا رو روش انجام بدیم و خیلی مسائل دیگه که ما تو دنیای حرفه‌ایمون حالا بیشتر راجبش صحبت میکنیم. حتما میدونید، حالا یه خورده دقیق‌تر انشالله تو جلسات آتی باش برخورد میکنیم. در حال این رنج دوربین ها، ویو فایندر ها، کار میرسونه به یه دوربین بسیار شگفت انگیزی به نام مینوکس که در واقع دوربین کپی کردن اسناد بوده. این در واقع دوربین جاسوسی حساب میشه و برای اینه که بتونن نوعی حملش بکنن که جای دیده نشه و سریع اینجوری شارژ میکنه و یه صدای خیلی قشنگی میده. اگر بشنوین نمیشنوین اصلا، اینقدر که ریزه. اینجوری شارژ میکرده، عکس میگرفت و میتونستن سریع بذارنش، پنهانش کنن، با خودشون حملش کنن. بسیار چیز جذاب و شگفت انگیزه. دیگه نگاتیوش از همه اینا کوچیک‌تر. اینو داشته باشین ببینین چقدر فضای جالبی شامل حال این دوربین ها میشه که دیگه من به نظرم میاد مثلا میرسه به دوران دیجیتال، مثلا کاسیو اینا رو تقریبا یه جوری ادامه میده، دوربینای کوچولویی که خیلی کاملترش. مثلا کنون هم دیدم این کارا رو میکرد، دوربینای باریک و کوچیک و قابل حمل و جذابی رو زد و الان یه جورایی میخوام بگم شاید روی موبایل های شما، سلفون های شما همچین ترکیب دوربینی حالا با توان اعجاب آور سوار شده. یعنی شما دارید در واقع از یه جایی تصویر رو میبینید، حالا روی یه ویو فایندر بزرگ، روی دیسپلی در واقع موبایلتون تصویر رو نگاه میکنید و تصویر با یه لنزایی که حالا توانشون بر اساس اپی که روش سواره تغییر میکنه یا کوالیتیاش عوض میشه یا رنگای ابراه‌آور رو جذابش میده، اینها ثبت میشه. ولی تقریبا یه همچین سیستمی به این شکل معیار کارش هست. میرسیم به دوربینایی که ما الانم خیلی همون داریم استفاده میکنیم، منتها نسل تازه‌ای که داریم باش بازی میکنیم یا کمپانی‌ها دارن با ما بازی میکنن سرش، دوربین‌های میرورلس هست، ولی دوربینایی است که خیلی پورتابلن، خوش دستن، نه خیلی سنگین نه خیلی سبکن، از جهت تجاری قابل خریدترن. حالا متاسفانه در هر حال ابزار کار ما که دوربینه چیز گرانی شده. به هر صورت چون ما به عنوان افرادی که پروفشنال هستن، یعنی از طریق این هنر درآمد دارن، بنابراین نگرانی نداره که حالا قیمت دوربین چقدر هست و این دوربینه قابل دسترسی هستن تو برندهای مختلف که راجعش صحبت می‌کنیم. ولی قبل از اینها میرورلس ها یا بدون آینه ها، آینه یکی از مواردی بود که کار رفلکس کردن تصویر رو و منتقل کردنش به صفحه مات در بالای جایی که منظریه به دوربین بود منتقل میکرد، انعکاس میداد تصویر رو و از اون طریق ما میتونستیم تصویر رو تقریبا درست از محل قرار گرفتن لنز مشاهده کنیم و نسبت به بهایی که بابت اون دوربین میپرداختیم میتونستیم انتظار داشته باشیم که مثلا از 90% تا 98% تا بعضی موقع 100% کاورج تصویر رو داشته باشیم، از طریق آینه مستقیم تصویر رو ببینیم، مطمئن شیم، فوکوس کنیم و بعد موقع تخلیه شاتر دوربین این عرضم به خدمتتون آینه از مسیر ثبت و گذر نور بلند میشد، به بالا میرفت و نور بعد تصویری که توسط لنز در واقع فوکوس شده
تنظیم کادر شده روی فیلممون میافتاد. این دوربین ها رو اصطلاحاً انگلیسی زبان ها، اصل دنیای عکاسی فرهنگش تقریبا با این زبان یه خورده عجین هستش، ناچارن یه خورده با این اصطلاحات میگیم، بهشون میگیم SLR Single Lens Reflex. دوربینایی به این شکل، حالا تک لنزی انعکاسی. این تک لنز که حالا بعداً میبینیم چرا صحبت تک لنز میشه، لنز بسیار مرغوب روی این برند نیکون هست، کریستال خالصه. تصویری که من قراره از اینجا ببینم و مثلا شما رو دارم نگاه میکنم، فوکوس میکنم روتون، کادر رو میبندم و دقیقاً دوربین رو با دقت نگه میدارم که بعد بتونم یه تصویری رو بگیرم و تخلیه کنم به این شکل با این صدای قشنگ. وقتی که لنز رو از روش جدا میکنیم کاملا آینه رو میبینیم که اینجا قرار داره و من میتونم حتی اینجا بهتون نمایش بدم که موقع زدن شاتر دوربین آینه سریع رفت بالا، شاتر باز شد و یه لحظه دریچه شاتر امکان گذر نور و افتادن تصویر روی مستطیل زیبا و دلپذیر عکس ما رو روی نگاتیو ایجاد میکنه. پس ما به خاطر اینکه یه دونه لنز اینجا قرار داره، حالا به دلیلی تک لنز میشه سینگل لنز. رفلکس هم به خاطر اینه که از اینجا ما تصویری که داریم به وسیله این آینه به بالا منتقل میکنیم، شاید اینجا یه چیزایی بهتون البته فکر نمیکنم ولی حالا بعدا اگه شد دیتیلش رو براتون میگیرم. دقیقاً داره اینجا، حالا من اگه خورده دستم تکون بدم تیر روشن میشه، تصویری که اطراف من هست رو به طور مستقیم منتقل میکنه به اون بالا. این تک لنز انعکاسی خیلی خیلی همه‌گیر میشه و SLR ها تقریباً به یه نوع فوق‌العاده شگفت انگیزی جهانگیر میشن. ما در فکر کنید کشورهای اروپایی این دوربینا رو داشتن تولید میکردن و میکنن، از اون ور ژاپنی ها، روس ها، به خصوص حالا ژاپنی ها یه طرز عجیب غریبی، کارخونه های مختلفی که در واقع میشه اشاره کرد که اینها از بعد از جنگ جهانی کارخونه هایی بودن که کار ساخت دوربینای شکاری رو برای ارتش انجام میدادن و یا به نوعی اشاره کنم بعضیاشون برای کارهای پزشکی میکروسکوپ رو تولید میکردن. میتونن این توانایی رو داشته باشن که بیان به سمت و سوی ساخت دوربین عکاسی. خیلی عمومی بهتون میگم، شاید همشون یادم نیاد، ولی برندایی که زیاد شدن و یه دنیای رقابت عجیبی رو تو فروش دوربین عکاسی و تولیدش به دست گرفتن، در ژاپنی ها مینولتا، مامیا، عرضم به خدمتون پنتاکس، نیکون و کنون و یاشیکا و اولیمپوس. شاید اسمایی که دیگه الان نمیشنوید، شاید باید بهتون اشاره کنم که بعضی از اینا قطعات رو الان دارن برای دوربینای دیگه میسازن و خودشون مثلا ورشکست شدن، از خط تولید خارج شدن، ولی شاید بهترین مثلا پریسبی و صفحه مات رو داره مامیا میسازه مثلا برای کمپانی‌های دیگه. در صورت اینا خیلی خیلی جذاب میان جلو، قیمت متعادل، کیفیت خیلی خوب. نیکون تقریبا میره به سمت و سوی خبرنگارا خیلی دوستش دارن، بدنه مقاوم، لنزای خیلی دقیق و شارپ و تنوع زیاد روی لنز که ناشی از همکاریش در واقع کمک گرفتنش از کمپانی نیکورمات هست و نیکور لنزاشو خیلی جذاب میکنه. دوربین پرفروش و شاخص یه دوره طولانی و دوربین مورد علاقه من، دوربینی که منم کارم باش شروع کردم این برند بود